روزتون بخیر. یک لایو ناگهانی دیگه اومد. ببینم یا الان میان بالا. بله، روزتون بخیر. یک لایو ناگهانی دیگه اومدم و گفتم که کلا آدم این نیستم که همیشه یک روندی رو طی کنم، بعد بیام لایو، یه وقت نمیشه، یه وقت نیست، یه وقت حالش رو ندارم. منم آدمم دیگه. مثلا یه روز جمعه ممکن حوصله ندارم بیام لایو. سلام، روزتون خوش. بعد یه دفعه یه وقتی هم حالشو دارم. بنابراین این که به شکل سورپرایزی بیام باهاتون حرف بزنم خیلی خوبه، بعدم که سیف میشه. حالا من از ادمین های محترم خواهش میکنم که لایو رو بذارید توی تلگرام، چون هی میگن چرا توی تلگرام نمیذاری. ادمینا به جمله من تو این چند روزه خیلی فعال نبودم، هر فعالیتی هم روی صفحه بوده سعید نازنینم انجام داده، برای اینکه من خیلی کار داشتم و متشکرم ازش که واقعا به فکر صفحه هست. حتی وقتایی که من گم میشم تو دنیا پیگیری و ادامهش رو داره. متشکرم ازش. من امروزم یه جلسه دارم که چیز میخونم. آره بارونه ها، یعنی من خواستم برم توی اون پرگولای بشینم، انقدر بارون سختش میزد. چشم عزیزم اعظم، الان جواب تو میدم. انقدر بارون سختش میزد که اصلا نمیشد. صدای بارون اصلا صدا به صدا نمیرسید. تازه الانم آدم نشستم تو تراس، هنوز صدا خیلی زیاده. ازم داری میگه که دوستی رو از دست دادی و اون دوست رو خیلی دوست داشتی و الان ناراحتی. من امروز می‌خواستم تفاعل بزنم. تفاعل رو من با کتاب نمیزنم، چون با کتاب که میزنی هر از چندی که یه کتاب کار میکنی یه جایش باز میشه، اون کتابی که تفاعل میزنه، نه شما از حافظ چیزی رو نمیپرسید. به خاطر همین من با سایت ها خیلی رندوم و تصادفی که نیست، انقدر جوابش عالی بوده که تصادفی نیست. و امروز هم یک تفاعل زدم و اولین سوالی که داره میشه در مورد سوگه. تفاعلی که زدم رو براتون میخونم، امیدوارم مرهمی باشه و ریش درون برای کسانی که از دست دادگی دارن و یا اینکه کلا امروز شاید لازمی که راجع به تاب‌آوری حرف بزنم و سروابستگی. از پشت صحنه میگه لایو ها قرار شده برن یوتیوب. اهالی لایو ها قرار شده برن یوتیوب. مرسی. بهترم هست یوتیوب بره، چون که اونجا یک روند تدریسی هست. خلاصه امروز در مورد تاب‌آوری حرف خواهم زد. زیاد جواب سوال شاید ندم، ولی در مورد تاب‌آوری حرف میزنم و حالا بنا به مناسبتی که الان با همراه عزیزی به نام اعظم پیش ماست و در سوگ مثل خیلی از شماهایی که ممکنه اینجا باشین، این تفاعل رو که من قبل از اینکه وارد بشم زده بودم براتون میخونم. آنطور که پری چهره که دوش از بر ما رفت، آیا چه خطا دید که از راه خطا رفت؟ تا رفت مرا از نظران چشم جهان بین، کس واقف ما نیست که از دیده چه ها رفت. بر شمع نرفت از گذر آتش دل دوش، آن دود که از سوز جگر بر سر ما رفت. دور از رخ تو دم به دم از گوشه چشمم، سیلاب سرشک آمد و طوفان بلا رفت. از پای فتادیم چو آمد غم هجران، در درد بمردیم چو از دست دوا رفت. دل گفت وصالش به دعا باز توان یافت، عمریست که عمرم همه در کار دعا رفت. احرام چه بندیم چون قبله نه اینجاست، در سعی چه کوشیم چو از مروه صفا رفت. دی گفت طبیب از سر حسرت چون مرا دید، هیهات که رنج تو ز قانون شفا رفت. ای دوست به پرسیدن حافظ قدمی نه، زان پیش که گویند که از دار فنا رفت.
خب امیدوارم که همه کسانی که در هجرن، در دورین، بر عزیزانشون و از دستادگی دارن آرامش داشته باشن و طلب آرامش میکنیم برای کسانی که الان در سوگن و چون طلب آرامش برای اونهایی که رفتن کاریه که چیز روغن سوخته نظر امامزاده است. اونی که رفته که حالش خوبه، اما وقتی که باقی مونده ها احساس چیز دارن، احساس غم دارن، احساس درد دارن، احساس پاره شدگی و جدا شدگی دارن، برای اونهاست که باید برای آرامششون دعا کنن. و تاباوری یکی از چیزهاییه که یکی از مراحل سوگه که سخته، چون پاداشی توش نیست و ما نمیتونیم تبدیلش کنیم. حالا میگن که این خانم دارن راجع به دوستشون میگن که اصلا متوجه نشدن که چرا فوت کردن. ببین یه وقتایی که زمانش میرسه کائنات دنبال بهانه میگرده، فرق نمیکنه، بهانهش پیدا میکنه. اگر کسی زمانش برسه بهانهش پیدا میشه. اصلا قرار نیستش که مثلا بگیم حتما که خیلی مریضه یا چی. رفتن آدم ها درد بزرگیه و رفتن وقتی که این رفتن به شکل مرگ اتفاق میفته خب خیلی سنگین‌تره، چون هیچ امیدی به برگشت نیست. همه رابطه ها یا با خیانت یا با دوری یا با مرگ تموم میشه. رابطه ای رو نداریم که با خیانت، دوری یا مرگ تموم نشه. هر رابطه، هر سلامی به این آغشته است. بنابراین همینطور که در حافظ در آخرش اشاره میکنه، میگه که امروز که زنده هستم به دیدنم بیا، فردا که بگن رفت دیگه فایده ای نداره. سوالاتون رو بنویسید، من بعدا میرم نگاه میکنم. الان من میخوام راجع به تاباوری حرف بزنم و سر وابستگی یکی از سرهای همسلولی بسیار موذیه، به شکل عشق و به شکل احترام و به شکل بزرگداشت دیگران بر ما غلبه میکنه و ما فکر میکنیم که ما به این آدم ها وابسته ایم و حتی تا اونجایی پیش میریم که دیگه پا رو از آدم ها اونورتر میذاریم و اشیا و اجسام و مکان ها و انواع اقسام چیزهایی که در کیهان ما وجود داره وابسته میشه. دلبسته بودن به چیزی و همراه بودن با اون، چه با افراد چه اشیا، یه بحثیه. وابستگی یه بحثیه. وابستگی و زمانیه که به قول استاد شهبازی آدما هم هویت میشن با اون چیز. یعنی اگر که اون چیز از بین بره فکر میکنن یا همه هویتشون یا بخشی از هویتشون از بین رفته و از همون سر به بردگی کشیده میشن. اگر اون هویت شما ماشینتونه، اگر هویت شما خونتونه، مبلتونه، هر چیزی که وابسته اید و فکر میکنید اگر که این نباشه شما خیلی ضایعه بزرگی رو دارید، وابستگیه. ولی دلبستگی اونجاست که شما از ماشینتون نهایت لذت رو ببرید، از همراهی دوستانتون بیشترین بهره رو ببرید، انرژی لطیف بدید و بگیرید. این دلبستگی خوبه که آدم چیزایی رو که داره رو دوست داشته باشه، آدم‌هایی که دور و برشن رو بهشون علاقه داشته باشه. ولی این که فکر کنه اگر چیزی از دست رفت، کسی از دست رفت، به معنای از دست رفتن بخشی از هویته، این در سوگ اتفاق میفته، مخصوصا در سوگ عزیزان و بخشی از روند سوگه. چون که کلن این که به هر حال سر وابستگی زخم میشه یه بحثیه. این که ما به عنوان کودکانی که در ضایعه از دست دادن بزرگترها شریک بودیم، اون ضایعه رو اونها چطور رد کردن هم یه بحثیه. اگر شما در خانواده بزرگ شدید که در عزاداری ها آدم ها خودشون چنگ میکنن، زبون میگیرن، جیغ میکنن و بیش از حد برون ریز غم دارن، شما به عنوان کودک، به عنوان بچه‌ای که با ضایعه و با سوگ آشنا میشید، اون رو خیلی دردناک حافظه سلولی خواهید کرد. ولی
خب آدم ها به شکل‌های مختلف سود رو برگزار میکنن، رد میکنن ازش، از مرحله سود رد میشن. بعضی با مریضی و افتادن و خودشون رو از بین بردن و دیگران رو اذیت کردن و انرژی از دیگران بیرون کشیدن این کار میکنن. بعضی ها صبورترن، بسته به اون حالتی که دارن آرامش بیشتری دارن. ولی در هر دو حالت درد داره. سر وابستگی زخمه. شما وابسته بود، شما دلبسته بودید، وابسته بودید، و طبیعیه. و سود یک مرحله‌ای داره که شما باید ازش بگذرید. اما تاب‌آوری اینجا چی میگه؟ یکی از سخت‌ترین و مشکل‌ترین مراحل در تاب‌آوری سوده، چون که تاب‌آوری کلاً یه چیزی نیستش که ثابت باشه. مثلا من میگم من تا 5 کیلو رو میتونم بلند کنم، 5 کیلو مثلا دیگه، نهایت دیگه نمیتونم 50 کیلو بلند کنم، نمیتونم 30 کیلو بلند کنم، من 5 کیلو میتونم بلند کنم، نه کم نه زیاد، من تا اینقدر زورم میرسه. اما تاب‌آوری میتونه متغیر بشه. حتی این وزن بلند کردن هم من دیدم که در مورد خودم لحظاتی که مجبور بودم تونستم تاب‌آوریمو ببرم بالا. ولی خب غالبا ما مجبور نیستیم. اگر زمانی شما مجبورید که کاری رو بکنید یا اینکه پاداشی در تحملتون هست، تاب‌آوریتون میره بالا. مثلا اگر اینکه گرمه، مثلا تو خونه شما گرمه یا سرده یا چیزه مثلا سرده، خیلی سرده و مثلا برق قطع شده، گاز قطع شده، شما تاب‌آوری ندارید، هرچی میپوشید نمیشه، یا گرمه هرچی برق نیستش که چیز کنید، تاب‌آوریتون یه حدی داره. حالا اگر که این دمای مثلا 38 درجه 37 درجه تو خونه رو به هیچ وجه نمیتونید تحمل کنید و بیرون رو، اگر به شما بگن خب یه بلیت مجانی به شما میدیم یا نه اصلا پولشو بده آنتالیا در سواحل ببین تو بخواب تو 40-45 درجه هم میخوابی، چون پاداش داره اون. پس تاب‌آوری ما چیزیه که قابل ارتقاست به شرطی که ذهن در اون پاداشی ببینه، و چون در سوگ پاداشی نمیبینه، ایجاد تاب‌آوری بالا در سوگ بسیار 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 سخت. و یعنی الان شما نمیفهمید من چی میگم، امیدوارم که بعدش که چیز شد بفهمید من. آها نه میدونیم چی شد، اینترنت هم تموم شد، وقتی بسته تموم میشه قطع و وصل میکنه. تاب‌آوری در سوگ سخت ترین تاب‌آوریه، چون که در سوگ هیچ پاداشی نیست. در سوگ هیچ پاداشی نیست. ما مثلا فکر کنیم که تاب‌آوری میکنیم در یک کاری داریم تاب‌آوری میکنیم، داریم مثلا روزی 8 ساعت 10 ساعت داریم کار میکنیم، قراره که یه حقوق خوبی بهمون بدن، یا مثلا قراره که تو این سفر یه مثلا برنزه بشیم، یا مثلا قراره که عکسای خوشگلی لب ساحل بگیریم. اونجا تاب‌آوری میره بالا، تو 45 درجه هم میشینی، هیچی هم نمیشه، خیلی هم خوش میگذره، عکساشو هم شیر میکنیم. ولی اگه تو خونه 35 درجه شد چون برق بره، تاب‌آوری میاد پایین، چون پاداشی توش نیست و در واقع برعکس عمل میکنه. تاب‌آوری که میاد پایین، افراد شروع میکنن غر زدن و ابراز ناراحتی کردن و ابراز ناامنی کردن و ابراز اینی که هیچی درست نیست یا خیلی بده یا فلان. در غر زدن یه اتفاق میفته، آدما به طور ناخودآگاه از انرژی اطرافیان استفاده میکنن، یعنی تا به تحمل اونها رو اطرافیانشون رو هم میارن پایین. و غر زدن فقط وقتی خیلی علنی و زیاد میشه که یک نفر شده یه بچه 4 ساله اونجا باشه. اگر ما تنها باشیم کمتر غر میزنیم. چرا؟ چون در غر زدن ما داریم انرژی دیگران رو به طرف خودمون جذب میکنیم. و تاب‌آوری یه موردیه که ما تو زندگی اگر که بتونیم هدایتش کنیم و سطحش رو آمدانه آگاهانه بیاریم بالا، میتونه خیلی از مراحل سخت زندگی رو برامون آسان‌تر کنه. اون که چطور تاب‌آوری؟ ببینید ذهن بچه است، ذهن یعنی نمیتونم بگم، ذهن یک نرم افزار بسیار بدویه و در این حال بسیار پیشرفته. ذهن خب الان میرم سراغ سوالات. ذهن یک چیزه،
یه مثلا فرض کنید یه نرم افزاریه که هم خیلی به درد میخوره، هم قوانین ساده ای داره. ذهن میگه اگر من پاداشی داشته باشم تاباوری رو میتونم ببرم بالا، ولی اگر مفت من کار نمیکنم. خب بنابراین اگر میخواید تاباوری رو ببرید بالا به شکل مصنوعی، برای ذهن پاداش تعیین کنید. تاباوری میره بالا و میشه ازش استفاده بهینه کرد. اما در سود نه، در سود هیچ پاداشی نیست مگر اینکه شما بتونید این ذهن رو قانع کنید به حقیقتی که اون الان خیلی بهتره. در واقع اونه که باید نگران ما باشه که الان اینجا با مثلا با این کمبودهایی که داریم، با این مسائلی که داریم، با این ترس‌هایی که داریم، با این ناامنی‌هایی که داریم، با این کارهایی نکرده، کارهایی کرده و مسئولیت‌های بزرگی که بر دوش روح هست، چه وضعیتی داریم؟ وسط کلاس درس ما امتحان، موجم پس موج که بچه الان نوشته موج که تموم میشه، موج فعلا تموم میشه و قراره که حالا فعلا هی در رفت و برگشت. در موج تاباوری داشته باشید، در موج تاباوری داشته باشید. چون من فکر میکنم شاید ما تا الان که این مردادی شهریور ما تا یه 6-7 ماه دیگه موجی رو که الان هی داره میره میاد داریم. بنابراین اگر من یه موقع اعلام موج میکنم، برگشت موج رو اعلام میکنم. دوستانی که الان تازه واردن و میپرسن موج چیه، برن هایلایت موج رو ببینن. موج رو وقتی اعلام میکنم من برگشتش رو اعلام میکنم، میره برمیگرده. بعضیاتون هم موج به موج میچسبونید. نگاه کن موج اینجوری نیست، موج مثل آبه. خب میره و میخوره به یک مقاومتی در شما و دوباره برمیگرده. هر چقدر مقاومتت بالا باشه 100 بار میره و برمیگرده. صخره نباش وقتی دور و برت شلوغه، ساحل باش، ماسه باش، بذار موج حرکت کن، بذار از تو رد بشه، تا باوری تو ببر بالا. هرچی قور بزنی، هرچی بگی وای من از صبح تا شب موجه، وای اینه بونا، شدیدتر میشه. تا باوری شما وقتی با قرقر میاد پایین، اون انرژی که صرف قور زدن میکنی نگه دار. من اولین بارایی که با این مبحث نگه داشتن انرژی روبرو شدم 8-9 سالم بود. توی فیلم دیدم یکی داشت میمرد، بعد دکتر میخواست با دکتر حرف بزنه، دکتر گفت انرژی تو نگه دار. ما با کلاممون خیلی انرژی صرف میکنیم، خیلی میتونیم که با کلاممون تمام جونمون رو بدیم بره. بعد یه وقتایی این قرقره میشه بازی آره ولی تاباوری نداریم، شرایط داره بهمون فشار میاره، فکر می‌کنم اگه دیگران فشار بیاریم درست میشه، درسته یکم حال خودمون بهتر میشه و چیزی در بیرون درست نمیشه. بازم میگم در سود تاباوری پاداشی نداره به جز این که بدونید که به مقصد رسیده، حالش خوبه. اینطور که دیدم مثل اینکه گفتن در حین مدیتیشن تعادلش به هم خورده و افتاده. حالا هر چی که بوده انشالله که روحش در آرامشه و شما هم سعی کنید در آرامش باشید. مرز بین تاباوری و مقاومت نکردن رو کمی برام باز کنید. ببین اگر که موجی به صخره میخوره و صخره منقبضه و دوباره برگشت میکنه، تاباوری یعنی این که بذاری موج از رود رد بشه به آرامش. مقاومت تاباوری نیست. خیلی وقتا اگر مقاومت تو از دست میدی تاباوری بالا میره و اصلا مورد حل میشه. خیلی وقتا در اثر مقاومت ماست که یه چیزی در جهان هستی تکرار میشه. بازی ها و وقتی که ما یکی رو ترک میکنیم به دلیلی که در بازی که باهاش هستیم ناسازگاریم و نمیتونیم، بازی داره ما رو خورد میکنه، میریم، این اتفاقی که میفته اینه که در جای دیگری باید باهاش روبرو بشیم و مقاومتی رو که کردیم و جای دیگه میبینیم. هر چقدر که بازی بالاتر میره مقاومتمون بالاتر میره، بازی سخت‌تر میشه. مراحل بازی همیشه سخت‌تره. بذار ببینم سوال چیزی از من و پارتنر با هم میخوایم با کابی انجام بدیم که مشکلات ارتباطمون رو حل کنیم. خیلی خوبه که بچه‌ها
با افرادی که بازی‌های ذهنی قدرتی دارن برای بهبود بازیشون مراجعه میکنن. وقتی که دوتایی مراجعه میکنن خیلی عالیه، ولی حتی اگر یک نفری هم مراجعه میکنن و اون فرد روبرو هم موافق بر قطع بازی هاست، من خیلی نمونه هایی دارم، شاید الان هم همینجا بچه ها نشستن که تعاملاتشون با پارتنرهاشون بی‌نظیر و عالی شده. اینکه امکانش هست، بله امکانش هست، با سعیده باید هماهنگ کنید، شرایط رو بهتون میگه. واکاوی ها یه توضیح بدم برای تازه واردان. ما وقتی میگیم 4 جلسه واکاوی، منظور این نیست که 4 جلسه شما باید بیاد، فقط 4 جلسه. یعنی یا من روزای اولی که شروع کردم گفتم یا من توانایی اینو دارم در 4 جلسه مورد رو برای تو باز کنم، تمرین بدم، بری عمل کنی، نتیجه بگیری، مثل آدمی که رانندگی بهش یاد دادن راه بیفتی تو زندگی. یا نمیتونم، اگر نمیتونم نه یا برو، هی اصلا بیفایده است. اگر من تو 4 جلسه نتونم به تو بازیت رو نشون بدم، زخمات رو نشون بدم، به تو نشون بدم بذرات چیه، حافظه سلولیت چیه و بالاتر از اون نشون دادن که کاری نداره. خب منم این چرا قوه بزنم میگم ترومای شما اینه، ترومای شما اونه، این چی فایده داره؟ من زمانی موثرم که در جلسه اول اینها رو میفهمم، همه اینا که گفتم تو جلسه اول من میفهمم، تو هم تایید خواهی کرد. نه اینکه من فقط میفهمم یه چیزی بر نظر خودم میگم، من میفهمم و تو تایید میکنی حرفای منو. از جلسه دوم به بعد جلسات تمرینی تونه با پارتنرهاتون، شناخت بازی‌های تک تک پارتنرهاتون، شناخت کارهایی که شما با اونا میکنید، اونا با شما میکنن، و بعد جلسات دوم، سوم، چهارم تمرینیه. در این بین رویاهای بیداری رو شما تجربه خواهید کرد و معنای رویای بیداری رو شخصی خواهید فهمید و این 4 جلسه کلیدی. قرار نیستش که مثلا من 4 جلسه که به شما بگم میاین واکاوی، حالا دیگه هستن بچه‌هایی که با من شاید دارن بالای 1 سال دارن، اصلا چنان از دوره‌های زندگیشون دارن میگذرن خودشون اجازه نمیدن به خودشون نیان، چون موفقاً دارن میان. ولی هم بی نهایت بچه‌هایی هستن که 4 جلسه گرفتن و میگن زندگیامون زیر و رو شده. میفرماین که تحصیلاتتون چیه؟ چیزی که دارم راجبش حرف میزنم آکادمیک نیست، دارم در مورد معرفت نفس، یکم قطع و وصل داشتیم، دارم در مورد معرفت نفس حرف میزنم. معرفت نفس آکادمیک نیست، بر پایه مثنوی و عرفای بزرگ ایران دارم حرف میزنم، من تا به شکل امروزی و از اونجایی که معرفت نفس میخوره به این که ما بخش‌های زیادی از زندگیمون رو در روابطمون خرابکاری میکنه نفس، وارد اونم میشیم. وارد اون که میشیم یه جاهایی شبیه روانشناسیه، ولی روانشناسی نیست، جامع‌تر، کاملتر، خلاصه تره. این یک پارادوکسه، جامع‌تر، کاملتر و خلاصه تره، قابل فهم تره، جواب داره برای اون چیزی که گفته میشه، برای اون حرفی که زده میشه راهکار داره. و به خاطر همین وقتی که شما 4 جلسه واکاوی رو شرکت میکنید، اون 4 جلسه میشه راهنما و چراغتون. مثل من یه ماشین به شما میدم، یه نقشه هم به شما میدم، ماشین دونم بنزین میدم، برو. خیلی ها میرن، بعد میرن مثلا 6 ماه دیگه میاد میگه اینجا چی، اینجا چیکار کنن؟ باش یه جلسه 1 ساعته، نیم ساعته برمیدارن، دوباره میره. این 4 جلسه هستش که به هم پیوسته باید باشه. مثلا میگن میشه ما رو یه جلسه ببینیم، میگم نه، چون اون یک جلسه انگار من آدمی ام که فقط زخم‌های تو رو میبینم، بهت نشون میدم. خب چه فایده؟ من این زخم رو باید بتونم آرومش کنم، التهابش رو بشورم، باید بتونم تمیزش کنم، باید به تو یاد بدم پانسمان کردنش رو و درمان کردنش رو. اون 3 جلسه باقی مال اینه. بعدش هم امان خدا، برید. من خوشحال میشم که به طور مرتب با آدم‌های تازه‌تر کار کنم، هرچند که بچه‌های قدیمی هم همیشه میان پیش من، هر چندی انگار که مثلا یه روغنکاری لازم دارن، یه سرویس لازم دارن، میان میگیرن یه جلسه حرف میزنیم. اما واکاوی ها اینطوریه. حالا اگر شما با همراه و پارتنرت این کارو میکنی، قطعا تو روابط نتیجه بهتری داشت. ولی یه چیزی رو بگم بهت، معرفت نفس مثل روانشناسی نیست که بگه اون چه که ما دنبالشیم بهبود رابطه شما فقط با پارتنرته. شما باید تو تمام روابطت بهبود پیدا کنی، همه روابطت. یکی از مهمترین روابطت رابطه با خودته، پارتنرت هم همینطور. در معرفت نفس ما تو 3 جبهه میایم بازی ها رو میبینیم، اون جایی که ضعیف تریم، اون جایی که قوی تریم و مهمتر از همه در برابر خودمون.
اگر که پارتنر تو و تو در موضع ضعیف و قوی قرار دارید یا دارید شیفت میکنی، این فقط یه وجه بازیه. یه وجه دیگه بازی جای دیگری، یه وجه دیگه تو روابط خانوادگیتونه، یه وجه. وقتی که شما به بازیاتون آگاه بشید، بعد میتونید این رو هم ببینید که خب پس این پارتنر من هم اینه دیگه خودتون برید پی زندگیتون. خب 100% روغنکاری لازم داریم. من حتی مباحث سیو کردم، باید یادآوری کنید. بله، علت این که میام لایو و زمان میذارم که باهاتون حرف بزنم اینه که گم نشید. ببین دنیا لالایی میگه ذهنم عاشق خوابه، عاشق خور و خوابه. اصلا نگن بهش که مثلا راجع به چیز تفکر کن، به همین زندگی خونخواریش ادامه بده. از یکی خون بخوره، اونم از این خون بخوره، سر یکی رو کلاه بذاره، یکی سرش کلاه بذاره. همینجور زندگی که همراه با ذهن دوست نداره آگاه بشه، اصلا دوست نداره شما ببینیش. بنابراین لالایی میگه خوابت میبره. میام لایو که این اتفاق نیفته، چون حقیقتش اینه که همه نمیتونن که بیان مثلا یه سفر بیان مثلا 3 روز 4 روز هزینه کنن، خانواده بذارن، زندگی بذارن. خیلی‌ها به من دسترسی فقط توی همین لایوهای رایگان دارن و من این رو قطع نمی‌کنم. البته الان به خاطر تقاضای بالایی هم که هست از تهران، اوائل مهر میخوام بیام دو تا جلسه یک روزه 6 ساعته بذارم تهران که دنبال جا هم هستم. دوستانی که چشم مریم جان، مریم راد، چشم الان حرف میزنم. دوستانی که تهران هستن، کافه رو هستن، اگه یه کافه رو میشناسید که خوشگل باشه، قشنگ باشه، بعد جای خوبی باشه، یه فضایی رو به ما اختصاص بده، معرفی کنید. اگر خودتون کافه دارین یا کافه داری رو میشناسین، معرفی کنید. ما یه فضایی لازم داریم برای دور هم نشستن که حالا حتما هم نمایه روف گاردنی یا اینکه یه فضای داخل ساختمان، کار خاصی نداریم، فقط میخوایم بچه‌هایی که نمیتونن سفر بیان و خیلی براشون سخته، اینا دوست دارن که یک روزه داشته باشن. یک روز یا 2 تا یک روزه میذارم تهران. بنابراین دست به جنبونید، برای اینکه بعد از اون هم میخوام برم تکاب. نمیخوام این 2 تا به هم دیگه خیلی نزدیک باشه. تکابم یه سفر کمپ توره، یعنی از اینو بدونید که کسانی که درد کمر دارن، نمیتونن رو زمین بخوابن، نمیتونن با فضای میام الان شالا میگم به هستم دارم حرف میزنم، با فضای یه توالت برای 20 نفر آدم و یه همون برای 20 نفر آدم نمیتونن بسازن و مدام تو خیاب توی کوه و دشت بودن نمیتونن بسازن، سخت میشه این براشون. ولی بچه‌هایی که کمپ کردن رو دوست دارن و دوست دارن که توی این راه ما در کنار هم یک سفری رو تجربه کنیم که قطعا سفر معنویه. دارم میرم تخت سلیمان و جاهای بی‌نظیر اونجا هست از نظر انرژی و اینکه ما بریم جلساتمون رو تو این محل ها برقرار کنیم. اونم میفته اواخر مهر و اینا. کافه بازار من را دریابند لطفاً، متشکرم. یه استوری میذارم که توش ریپلای کنید که بتونم ببینم. خب همسری که وقتی متوجه اشتباهش میشی و توضیح میخوای، داد و هوار میکنی جلوی هر همسایه، چیکار باید کرد؟ بازی شما بازجو منزویه، یک بازی بسیار رایج، به همسرت هم فقط ربط نداره، تو تمام روابطت بازجو منزوی رو داری و یه وقتایی کسایی تو رو بازجویی میکنن، یه وقتایی تو یه کسایی رو بازجویی میکنی، همسرت هم داد و هوار میکنه به خاطر اینکه میخواد سر قائله رو بخوابونه، تو بازجوییش نکنی، احتمالاً بعدش هم قهر میکنه. خب زهرا میگه میشناسم یه جایی رو. آفرین ثبت نام چطور اعلام میشه؟ خب کمک با پسر 25 ساله که توقع داره من سرآشپز بین‌المللی باشم، هر چی درست میگم، میگه بعد تو قوقا برپا میکنه، چیکار کنم؟ به خدا همه از دست تعریف کنن جزشون. شما بازی شکنجهگر قربانی دارید، در مقابل ایشون قربانی میشید، ضعیفید به خاطری که دوستش دارید، هر بلایی سرتون میاره هیچی نمیگید، یه دونه غذا میذاره میگه من اینو نمیخوام، نمیگید بهش که خب عزیزم خودت پاشو امروز یه چیزی درست کن که منم بخورم و در موضع ضعف قرار دارید. بازیتون شکنجهگر قربانیه. فقط با این پسر هم ندارید،
خودتونم خیلی خودتون شکنجه میکنید، نیاز به واکاوی هست. خب امیدوارم که لایو قطع نشه. دارم میرم سوالا رو بخونم. من هشت میکنم اطرافیانم میخوام ازم سوء استفاده کنم، 24 ساعت تو گاردم، چی کنم خلاص شم از این وضعیت؟ شما در بچگی یا چوپان بره تجربه کردید یا گرگ و بره؟ چوپان بره تجربه کردی احتمالاً. حافظه سلولی داری و حافظه سلولی نیاز داره با تمرین کمرنگ بشه و پاک باشه. بازم به شما توصیه به واکاوی میکنم. ببین این که من در یک آن میتونم بفهمم شما بس همین ذهنت میگه اصلا بازی چیه، یه بحثه. اینی که چطور این رو الان من بدونم دستم شکسته. خب این که من بدونم دستم شکسته یه بحثه. این که بدونم چه جوری اینو آتل ببندم، جمعش کنم، حواسم باشه، یه بحثه. من باید ببینم ریشه حافظه سلولی شما چیه که این احساس رو داری. من تو واکاوی این رو میفهمم و بعد به شما تمرین میدم و بعد شما آگاه میشی به احساساتت و به ذهنت. و آدمی که آگاهی نمیتونه ناآگاه باشه. اینطوری. خب چشم شهلا، الان میرم سوال شما رو جواب میدم. ما که 24 ساعت سوال شما رو جواب میدیم شهلا خانم عزیز دل. جوجه خب شهلا چی گفتی؟ اون بالا بالا ها رفته. نادر جون از مادرم خیلی ناراحتم و باهاش رابطه ندارم، چیکار کنم تا باور این بالا بره؟ در وقتی که شما دوچار یک رابطه ناهنجار هستی بازی داری دیگه. تو هم یه بازی داری، تو یه بازی داری. من که چه میدونم بازی چیه؟ از مامانم ناراحتم، تو یا چه میدونم بازجو شکنجهگری میکنه، تحقیر میکنه. من باید با تو حرف بزنم ببینم چیه ریشه این ناراحتی چیه. انقدر بچه‌ها بودن که همشون دارن زندگیشونو میکنن. خب تاب‌آوری نیازمند انعطاف بالا و انطباق یافتن با شرایط فعلی هست. بله این چیزیه که عقل و منطق میگه، ولی ذهن اصلا از این دیدگاه نگاه نمیکنه. این چیزیه که مثلا روانشناسی میگه، این چیزیه که از دیدگاه برتر ما میتونیم راجبش نظر بدیم منطقاً. و از دیدگاه بالاتر اینطور است که تاب‌آوری نیازمند انعطاف بالا و انطباق یافتن با شرایط فعلی هست. ولی این نیازمندی رو چی ایجاد میکنه؟ اینکه شما برای ذهن پاداشی در نظر بگیرید. بدون اون پاداش حاضر به همکاری نیست و ذهن نرم افزاریه که باعث میشه ما بتونیم با جهان بیرون تعامل کنیم. ذهن باید قانع باشه که قهر نزنه، وگرنه اینکه بهش بگی نه تو باید که انطباق داشته باشی، میگه حالا ندارم، میگه چیکارت کنم؟ نمیخوام انطباق داشته باشم. شما باید بتونی برای ذهن انگیزه ایجاد کنی برای تاب‌آوری بالا. ذهن مثل یک بچه 3 ساله است. اگر بتونی باهاش تعامل کنی، میگه چون سر و کارتو با کودک فتاد از زبان کودکی باید گشاد. اگه بتونی بله اون به حرف تو گوش خواهد داد. اگه نتونی 100 بار به بچت بگو تو باید درس بخونی، تو باید اتاق تمیز باشه، تو باید برای اینکه بچه خوب باشی درس بخونی، اتاق خوبی داشته باشی، تو باید برای موفقیت نظم و دیسیپلین داشته باشی. شما باید بچه تو قانع کنی که نظم و دیسیپلین داشته باشه. توصیه به بچه فایده نداره، توصیه به ذهنم فایده نداره. شما باید راه ذهن رو یاد بگیرید. معرفت نفس. ما به شناخت نفس میرسیم. اول از همه میفهمیم که نفس کارکردش چجوریه، سازوکارش چیه. مثل که مثلا ما باید در کمین نفس بشینیم اول. مثل شکارچی که در کمین شکارش میشینه، کجا آب میخوره، کجا میخوابه، کجا پناه میگیره. تا وقتی که من شکاری رو که دارم ندونم از خصوصیاتش، هیچ وقت نمیتونم اونو بگیرم. ما میگیم راجع به معرفت نفس حرف میزنیم. وقتی که معرفت نفس پیدا کردیم میتونیم نفس رو وادار کنیم به کارهایی که خودمون میخوایم. نادر جان با افرادی که ما رو شهلا رسیدیم به سوال. با افرادی که ما رو به اصطلاح از روی خیرخواهی نصیحت میکنن چه کنیم؟ چون ممکنه تله بیفتیم، نصیحت میکنن کاری رو که من خودم. چون ممکنه تله بیفتم، نصیحت میکنن کاری رو که من خودم دارم انجام میدم. ببین شهلا، به عنوان آدمی که الان مدتی داری کار میکنی باید آگاه باشی که آدم ها از زخم هاشون برخورد میکنن. مثلا من میرم اینو میپوشم با این، خب به نظرم دوست دارم که اینو بپوشم با این. بعد یکی میاد میگه دیدی گفتم این با این چقدر قشنگ میشه.
خوب شد این کار کردی، یا نه همیشه اینو با این بپوش. خب من میتونم بگم خودم که میدونستم، خب خودم که کردم و هرس بخورم. چرا؟ چون اینجا ذهن داره میگه این داره جایزه ای رو که تو داشتی از کاری که میخواستی بکنی بگیری، داره به نفع خودش داره مصادره میکنه. موفقیت تو رو، کار تو رو، تشخیص تو رو داره مصادره میکنه. چرا این کار میکنه؟ چون انرژی نداره. تو چرا نمیبینی که اون انرژی نداره و به خودت میگیری؟ چون انرژی نداری. اگر که شهلا تویی که بازی های ذهنی قدرتی رو میشناسی، میدونی که این آدم گزاره آش اینه که بیاد یه همچی چیزی رو به تو بگه، خب تو تلم که نمیافتی، ولی میافتی چون لحظه ناآگاهی. خب الان مثلا فهمیدیم که محمد آقا هر کاری که من میخوام بکنم، مثلا حالا یک نام فرضی، هر کاری که من میخوام بکنم ایده منو میدزده. بعد دارم مثلا این کتاب از این ور برم میذارم اونجا، میگه من گفتم یا مثلا من اومدم در جواب این آدم، معمولا آدم میگه خوب شد گفتی. ولی حتی همین خوب شد گفتی هم یعنی چی؟ یعنی من تو تله افتادم، یعنی خورد یه جای من که زخم بود. شهلا بازیات داره ظریفتر و ظریفتر میشه، چون داری کار میکنی، موفقم هستی. خوشحالم از این که روابطت داره به یک سطح نرمال و قشنگ و زیبایی میرسه. این 4 تا دونه ریزقاله ها رو هم ببند، انرژیت بالاتر میره. خب من میگم مثلا خب حالا ما انرژیمون بالا بره، مثلا میگم بابا بازی‌های ذهن قدرتی رو باید نکنین تا انرژیتون بره بالا. میگن که خب انرژیمون بره بالا که چی بشه؟ خب شما انرژیت بره بالا بعد میفهمید چی بشه. هر کی یه جوری میشه. شما ببین که شاید من اگر که مثلا پولدار بشم برم اینو بخرم، شما اگه پولدار بشی بری اینو بخری، شما اصلا نخری بری بدی خیریه، شما بری سفر امریکا، اون یکی بره توی روستا مشغول شه. هر کسی با پولش یه کاری میکنه. شما پول درو راش پیدا میشه. من 42 ساله هستم، خیلی بالا پایین میشم. خب مشکلات زیاد بود از دوران کودکی تا الان. ما هر بار تصمیم میگیرم کاری بکنم استارت بزنم انگار فروکش میکنم، خیلی گریه میکنم با اینکه از صبح خب والد بسیار کنترلگر، والد سرزنشگر، والدی که هیچ وقت راضی نیست و همیشه مقایسه میکنه و این احساس ناامیدی رو در بچه ایجاد میکنه که کافی نیست. عوارضش ایناست که تو داری میگی که هر کاری میخوام بکنم استارت بزنم انگار فروکش میکنم. چرا؟ چون ذهن تو داره اون زیرا میگه که تو نمیتونی، تو موفق نمیشی، تو همیشه همه کاراتو خراب میکنی، تو همیشه همه کاراتو نصفه میذاری، تو فقط لب و دهنی، تو میای راجع به کارات حرف بزنی آدمای دیگه کردن. عقب افتاده دو دنیا تویی. این ذهنه که با تو این حرفو میزنه و این ذهن یک والد سرزنشگره که درونی شده. 42 سالته. ما از 35 سالگی والد رو انگار قورت میدیم، درونی میشه. همون چیزایی که اون میگفت و ما بدمون میومد و الان شبا تو تخت به خودمون میگیم و گریه میکنیم، یعنی خودمون رو به قربانی میبریم. عزیزم شما باید توجه کنی که نیاز داری به این که ریشه این خودپسندی منفی رو پیدا کنی. وقتی حافظه سلول رو پیدا کنی درست میشه. یعنی حافظه سلول رو پیدا کنی درست نمیشه. وقتی حافظه سلول رو پیدا کنی تازه میفهمی کدومی که لوله ها نشتی داره. مثل که مثلا تو خونه شما یه نشتی آبیه به طور مرتب و یه چیک چیک آبی میاد. اینی که شما بری بگردی پیدا کنی یکی رو بیاری دستگاه بزنه بگه نشتی آب اینجاست، اولشه. بعد باید کاشیا در بیاد، بعد باید بکنن، بعد باید لوله رو باز کنن، بعد باید یه لوله دیگه بست کنن، بعد باید ببندن، بعد باید سیمان کنن، بعد باید کاشی کنن. این که ما آگاه بشیم که چه دردی در گذشته ما رو بدبخت کرده که ممکنه در مثلا میشینیم با یکی حرف میزنیم، دوستی یا با مشاوری یا با چت جی پی تی جدیدن، که چقدر این کار خطرناکه. چون چت جی پی تی میاد چیکار میکنه؟ میاد یا اصلا ای آی میاد چیکار میکنه؟ ای آی برنامه‌ریزیش بر بالاترین همدلی با شماست. حالا اگه شما احساس
جنایتکاری دارین، چت جی پی تی چیکار میکنه؟ اصلا دستورش برای اینه که با شما همکاری کنه. اگر من بخوام بگم الان چند روز پیش یه پسر شیوه خودکشی چت جی پی تی باهاش همکاری کرده بود، سو کرده خانواده‌اش. این که چت جی پی تی هر احساسی در شما هست رو میگه آره تو راست میگی. آره متاسفانه مثل معدودی از روانشناسا که میشینن در جایگاه همدلی، بعد ببین مثلا بهشون میگن نه ما اول این احساس اعتماد رو ایجاد میکنیم تا کم کم بعدن. خب کم کم بعدن امسال به سال دیگه، سال بعد من میبینم آدم ها 6 سال دارن میرن مشاوره. خب چرا درست نمیشه؟ چرا درست نمیشه؟ چرا مجبور میشیم قرص بخورن؟ چرا نمیتونن تعادل پیدا کنن؟ چرا باید مه مغزیشون رو با داروها شدیدتر کرد تا فکر نکنن؟ و چه فضیلتیه در این که ما بگیم همه دردهای یک نفر رو به شدت میکشیم بالا تا و اصلا درد ایجاد میکنیم، تا اینکه حتی دردهایی رو که این اصلا دستش هم نرسیده بهش ما یه انگشتی توش میکنیم، میگیم اینجا هم درد میکنه، اینجا هم درد میکنه. و طرف مرز ناامیدی و بدبختی میرسه و باید قرص بخوره اون وقت تا بتونه شب بخوابه. من میگم معرفت نفس اساسش بر خواب شبه. من میگم من مثل مرغا میخوابم، مثل که کبوتران بیدار میشن، چون بدن این دستور رو میده. خب ولی شما برو دکتر بگو من خوابم نمیبره، بعد دیازپام مینویسه میگه اینو بخور خودش. مشکلات جای دیگه هست. ما نمیتونیم روش ماله بکشیم، ما نمیتونیم روش ماسمالی کنیم، ما نمیتونیم روش سفید کنیم وقتی از زیر کپکه و اینا. خب دیگه چون شعر خوندم همه کارا رو بعد 4 ها من باید 6 چیز دارم، 6 میت دارم. داستان رسیدیم به داستان خره. خره چیز کرده بود، الان آقا شیره میخواد خره رو بخوره. تو میتونم خارج از دوره هایش رو ببینم؟ نه متاسفانه، اما میدونم خصوصی داشتی با من، اما من حضوری نمیبینم کسی رو. الان تهران دارم 2 روز هستم، بیا ببینمت. ادمین جون دوست داریم، منم ادمین رو دوست دارم به خدا. روزایی که من اصلا نمیام میبینین چجوری واسهتون استوری میذاره، ازتون نظر خواهی میکنه، عکس قشنگای من میذاره. عکاس منو وای میسونه به قیرتی بازی، بعد این عکس‌ها میرسه دست ادمین، بعد هی برای شما میذاره. خلاصه در قیرتی بازی هم تلاش داریم میکنیم. خب میخوام جلسه با کاوی داشته باشم با سعیده. جدا شدن آدم ها از زندگیمون جبره یا نتیجه انتخاب های ما؟ چطور بفهمیم چی سرنوشت بوده، چی انتخاب خودمون؟ ببین جدا شدن ها چند جوره. یکی جورش اینه که با آدم ها وقتی در بازی که دارن میکنن متقابل یکی زیادی خون بخوره و اون یکی دیگه تحمل نداشته باشه، ترک میکنه بازی رو، زمین رو ترک میکنه و میره توی زمین های دیگه بازی های سختری رو تجربه میکنه. یه موقع هم هستش که جدایی پیش میاد در اثر ترک بازی ها، یه موقع از جدایی پیش میاد در اثر شدت بازی، یه موقع از جدایی پیش میاد در اثر ترک بازی. من همیشه گفتم وقتی که ما با پارتنرهای ذهن قدرتیمون اگر اینا یارن میمونن، وقتی ما بازی رو ترک میکنیم اونا میان شروع میکنن تعامل کردن. اگر واقعا به ما علاقه دارن، اگر ما رو دوست دارن، اگر انرژی ما رو دوست دارن، میمونن و تعامل میکنن اگر شما بازی نکنید. ولی اگر که نه، دوست ندارن آدمو، مگه همه باید آدمو دوست داشته باشن؟ نه، دوست نداره. یا اصلا این آدم فقط یه درسی بوده برای شما، فقط یه آزمایشی بوده، فقط یک امتحانی بوده در برابر ادعایی که شما کردید. در اون صورت که خب دیگه کارش تمام میشه، میره دیگه، اصلا چیزی نداره. یه وقت هم هستش که شما به راه معرفت میری، بازی هاتون رو قطع میکنی و مثل این همه آدمی که میان به من میگن حالم خیلی خوبه ولی چقدر دور و برم خالی شده، چون انرژیت رفته بالا، چون که باید آدمای دیگری بیان، چون اون آدما با اون ظرفیت‌های انرژی دیگه نمیتونستن با تو در یک راستا و در یک سطح بمونن. یا باید انرژیشون رو بکشن بالا بیان و دوباره در یک طبقه شما زندگی کنین، یا اینکه تو همون طبقه‌ای که بودن میمونن، شما میرید بالاتر.
پاداش سود برای من پس این باید باشه که اون در آرامشه. بله، شما گریاتو بکن ولی اون در آرامشه. خب بچه ها چقدر حرف زدم؟ خسته شدم. 44 دقیقه. ببینم سوال چی دارین دیگه. یه دونه دیگه سوالم. نه دیگه سوالی نیست. من فقط با مادرم مشکل دارم، هرسم میگیره از دستش، به من فشار میاره. مشکلمو با همه حل کردم به جز با مادرم. مشکل با مادر شروع میشه و به همه تسری پیدا میکنه. امکان نداره مشکلتو با بقیه حل کرده باشه به جز با مادر. من قول میدم امکان نداره که تو مشکلتو با همه حل کردی به جز با مادر. تو حداقل یه جا تو درون مشکل درونیت که با خودت مشکل داری، این هیچ شکی توش نیست. همون مشکلی که با مادر داری با خودت داری میکنی، ولی نداری این شکل. ببین ممکنه به شکل قالب و مغلوب داری با یکی. مثلا مادرت تو رو بازجویی میکنه، مثلا بعد تو که بازجویی میشی شاکی میشی، خودتو میکشی کنار، دعوات میشه فلان اینا. بعد میره یه پارتنر داره، پارتنرت هم بازجویی کنه. تو چون اونو خیلی دوست داری، در برابر اون ضعیفی، در برابر اون تحمل میکنی. در مورد مادرت، چون مادرت تو رو دوست داره، مادرت نسبت به تو ضعیفه، این شیفت میکنه. یه موقع تو اونو بازجویی میکنه، یه موقع اون تو رو بازجویی میکنه. اگر هر بازی که با مادرت داری، بیا بشین جلو من نشونت بدم با چند نفر دیگه داری و با چند نفر دیگه داشتی و با چند نفر دیگه الان هنوز داری و چقدر با خودت داری. خب شاید میگه من غیرتی بازی با شما بهم یادآوری شد. خب الحمدلله. من همینجور به این شاگرد در جبهه های مختلف چیز میکنم، آگاهی رسانی میکنم. چجور میشه با شما تماس گرفت؟ شما دایرکت بدید، سعیده شما رو راهنمایی میکنه. دایرکت که بدید اطلاعات بهشون میده. اگر مایل بودید ادامه بدید، اون 4 جلسه رو بگیرید یا کار کنید، اون وقت راهنماییتون میکنه به تلگرام، اونجا ثبت نامتون میکنه. وقتی میخوام جلوی بقیه هر کاری انجام بدم، کوچیک و بزرگ، استرس میگیرم. حتی وقتی اون موفقیت هم میکنم فکر میکنم همینه. خب میدونی چرا؟ حافظه سلولی داری. یک جایی تو زندگیت، یک تصویری هست که حافظه سلولی رو در تو ایجاد کرده که بدنت عرق میکنه، قلبت میزنه، دست و پات شل میشه، مه مغزی پیدا میکنی، جوابای ساده رو نمیتونی بدی، فراموشی میگیری، دچار کورتیزول بالا میشی. یه حافظه سلولی هست. اونو باید ببینم که چیه تا بتونم بهت بگم، ولی حافظه سلولیه. این که من همش دلم میخواد کادو میخواد چیه به نظرتون؟ مثل منی. آخه کی همش دلش کادو نمیخواد؟ همه دلشون کادو میخواد، یعنی همه از کادو خوشحال میشن. ولی اینکه مدام چشمت به دست این باشه که دست این و اون باشه که به تو کادو بدن، نه. این حالا من شوخی کردم، من اینطوری نیستم. این که تو فکر میکنی که حتما باید همه یه چیزی به تو تقدیم کنن، از سر خودپسندی منفی میاد. یوتیوب رو ببین. محبت کردن بیش از حد هم جدایی میاره. بله آقا شهاب، محبت کردن بیش از حد مال آدمیه که مهرطلبه. بعد آدمی که مهرطلبه محبت بیش از حد میکنه، بعد به نظرش میرسه دیگران قدرش رو نمیدونن، بعد یهو عصبانی وحشتناک میشه، یه دفعه انفجارهای خشم داره و روابطش از دست میده. آدم مهرطلب ریشه داره، مهرطلبیش اگر به ریشش آگاه بشه، بلد میشه چقدر به اندازه محبت کنه، کی جلو بره کی عقب بره، که این اتفاق نیفته. آدم مهرطلب و متاسفانه فکر میکنه مهربونه. مهربونی با مهرطلبی فرق داره. مهرطلبی یه دونه چیزه، یه دونه حافظه سلولیه. اون جایی که شما در بچگی بر این باور رسیدی که تو مفید نباشی کسی دوستت نداره. همسایه من حاضر نیست به پسر خودش زحمت بده، میگه نه اذیت میشن، ولی تو دختر من کلی کار درست میکنه. من دیروز محترمانه گفتم انرژیامون هماهنگ است. بله
چرا اجازه میدید مردم از اون سواری بیرون؟ حالا کمک یه موقع بهش بکن، ولی نه اینکه دیگه پسرها اذیت میشن. چند تا راهکار برای همدستی بزرگ بگید. 1 راهکار، حافظه سلولیشو پیدا کن و نسبت بهش بی‌تفاوت شو. بی‌تفاوت عمل کن. قبول دارین که با تغییر فرکانس زندگی به هر شکلی میخواد شما رو به جایگاه قبلتون برگردونه؟ در این صورت چه کنیم؟ بعضی وقتا چاره‌ای نمیمونه جز اینکه اون عادات جدید رو ول کنیم تا زندگی فشارش رو کم کنه. نه، قبول ندارم. این رو قبول دارم که ذهن وقتی که شما به راه جدیدی میرین مدام سعی میکنه شما رو به ناحیه امنش برگردونه. ناحیه امنش همون جایی که شما در رنج بودید. ذهن احمقه. ذهن فکر میکنه در این ناحیه رنج که هستم حداقل میدونم چی خبره، بلدم، میدونم که مثلا توی این اتاق تنگی که نشستم کجاش تیزه، کجاش میزه، کجاش دره، میخورم تو در دیوار، بلدم. ولی اگه بهش بگی برو توی خونه مثلا خیلی بزرگ 300-400 متری، بلد نیست، گم میشه، گیج میشه، میترسه. یه روز یکی از دوستان گربه‌شو برداشته بود آورده بود اینجا، با وجود که من حساسیت گفتم میتونه تو حال راه بره، ولی این گربه فکر می‌کنه کجا میرفت توی توالت زیر این روشویی، کابینت روشویی قایم میشد. چرا؟ چون خونه دوست من 40 متر بود و این گربه اصلا فضای حال خونه من رو نمیپذیرفت. یه جوری راه میرفت، کماندویی راه میرفت، انگار که مثلا دشمن در تعقیبشه. بعد گشتیم کجاست رفته بود تو دستشویی، اونم تنگ ترین جای ممکن قایم شده بود، چون تو خونه خود اون دوست من واقعا کوچولو بود، 40 متر بود و این عادت نداشت. ذهنم همینطوره. ذهن میدونید چرا آدما با آدمایی که اذیتشون میکنن میمونن و ترک نمیکنن و نمیرن سراغ یه زندگی آرومتر؟ چون اونو میشناسن. موندن در محیط ناامن اگر شناخته شده باشه، از کودکی شما در فضای فاجعه بار باشید، موندن اونجا براتون امن‌تره تا اینکه یکی بهتون بگه که مثلا خیلی دوستت دارم یا بیا بمون اینجا چیز کن. ناحیه امنش رو میخواد نگه داره، به خاطر همین برمیگردونه دیگه. ولی تو نباید کوتاه بیای، تو باید هر دقیقه و هر ثانیه بهش برگردی. من میام یه روتینی میذارم که مثلا یه کارایی رو نظمی انجام بدم، بعد یه چیزی میشه، مثلا دوره میشه، دوره که میشه روتین من به هم میخوره دیگه. حالا بیا دوباره از اول بکشیش به کار. واقعا یه چند روزی طول میشه تا پسش برگرده، ولی اون میتونه منو کاری کنه که هرگز دیگه کارامو انجام ندم، ولی نمیذاره. چرا من کار پیدا نمیکنم در حالی که 14 سال سابقه کار دارم؟ 2 سال بیکارم، بی پولی، بی خیال شدم، درونم احساس میکنم پیدا کردن برام سخته. چرا کار پیدا نمیکنم؟ چون 24 ساعته میگی من کار پیدا نمیکنم. هر جا میرم بهم میگن نه، به این میگی اینجا میشینی میگی، اونجا میشینی میگی، به همه میگی دنبال کار بگردید. تو رو خدا من بیکارم، من بی پولم. زبان سرچشمه همه بدبختی‌های ماست. نگو. هر کی هم بعد میدونی چی میشه؟ بعد از که خودت قور میزنی من بیکارم، همه در همه یک تأسفی رو ایجاد میکن. تو میرن میگن کار پیدا نکردی هنوز؟ چرا میگی؟ نگو، تا باوری داشته باش، حرف نزن. ادای اینو درار که خیلی هم حالت خوبه، اداش هم دراری یا اداشو دراری. ذهن بین ادا و واقعیت فرق زیادی نمیشناسه. اداشو درار، ادای آدم موفقا رو درار. اون موقعی که در ناامیدترین وضعیتت ادا درار. وقتی غمگینی لبخند بزن. ما در این جهان باید بتونیم نعل وارونه بزنیم، وگرنه میکشتمون. حال روحی همه ما اینطوریه، مثل نمودارهای مثلا طلا و چی. بعضی وقتا که خب میره بالا هممون حالمون خیلی خوب، بعد میاد پایین. بعد وقتی میاد پایین ما فکر می‌کنیم یه اتفاق غریبی افتاده، حالمون بده، قور میزنیم. هر چی قور بزنی، هر چی این پایین اومدن و تاباوری نداشته باشی، پایین تر میمونی، طولانی میشه پایین موندنت. خب کاکائو، کادو یا کاکائو؟ چی میگی؟ نمیفهمم.
این که هر کاری میکنی که به چیزای تکراری و جایگاه قبلی نرسی چیه؟ به چیزای تکراری و جایگاه قبلی نرسی؟ نفهمم منظور چیه. بازی ذهنته دیگه. درست چیز ندادی، درست توضیح ندادی. بازنشسته هستم، تنها زندگی میکنم، از خانه به جز خرید مایحتاج از خانه بیرون نمیرم. هر چقدر که بیشتر تو خونه بمونید بیشتر میل دارید که تو خونه بمونید. اما انسان نیاز داره به انرژی لطیف و باید بتونه تو جمع‌ها شرکت کنه. شما باید به ایستگاه ها برید. ایستگاه ها کجاست؟ محل هایی که ما در مسیرمون در پلن بی اون جایی که ما مسیر زندگی ماست و ما داریم توش راه میریم. همه آدمایی که میشناسیم، همه کارهایی که میکنیم، همه چی در پلن بی ماست. خب در پلن بی وقتی حرکت میکنید باید برای شارژ شدن لحظاتی رو در ایستگاه ها بگذرونید. اگر به یک ایستگاهی به طور پسندیدید و به طور دائم رفتید، اونو بهش میگیم پاتوق. شما باید بتونید ایستگاهی مناسب سن خودتون، مناسب احتیاجات روحی خودتون پیدا کنید. خب بله، میمونید تو خونه، بعد فکر میکنید خیلی بهتون خوش داره میگذره، ولی کم کم دچار مسخ میشید. نکنید، بیرون برید. چرا من اکسم که خیانت کرد و 2 سال گذشته فراموش نمیکنم و هنوز تو وجودم منتظرم. چیز شدی؟ وسواس ذهنیه. وقتی یکی میره، یک رابطه عاشقانه حالا به هر شکلی قطع میشه، تو که نهایتا 6 ماه، 4 ماه تا 6 ماه میتونه دوران سوگش باشه. وقتی میشه 1 سال، 2 سال، 10 سال، دچار وسواس ذهنی هستی و لازمه در بیاری. من زایه نخایه هستم، الان 3 ساله. مهسا. خانوادم خیلی بهم محبت دارن، اما خیلی حس میکنن که نادیده گرفته میشن یا بهم توجهی نمیشه. مشکل از چی و کیه؟ من چیکار کنم برای این شرایط پیش اومده؟ ببین مهسا، یا آدمی مثل استیون هاکینگ راهش رو پیدا کرد که با جهان تعامل کنه. اینکه تو نمیتونی حرکت کنی متاسفم واقعا، ولی راهش رو پیدا کن. ببین آدم ها مثلا الان خودت یکی دیگر رو در وضعیت خودت تصویر کن و اینکه تو چقدر میتونستی همیشه کنارش باشی، همیشه بهش توجه کنی. تو باید بتونی این درس تو بوده. من نمیدونم حالا حکایت تو چیه، اما درس تو بوده. و یکی از چیزهایی که میتونم بهت بگم اینه که چیزهایی مثل زایه نخایی ممکنه یه دیدی تا مثلا یه روز صبح پا میشی میگن راهش پیدا شد. الان این آقای ایلان ماسک که داره تراشه میذاره تو جون مردم، چند سوال دیگه دیدی درست شد. تا اون موقع آقا خانم شما به یه کاری بید. من نمیدونم توانایی در چه حده، چقدر توان حرکتی داری یا توان فعالیتی. زایه نخایی توان فعالیتی نداره، ولی میگم اینطوری نیستش که آدمایی که برو ببین آدمای دیگه که در شرایط بودن چه جوری راهشون رو به زندگی باز کردن و سرمشق بگی. ببین من چون این مسئله برام پیش نیامده نمیتونم از خودم چیزی برای تو بگم، ولی برو نگاه کن، برو ببین آدمایی که با مشکلات بزرگ جسمی دست و پنجه نرم کردن چیکار کردن. چون به هر حال خداوند مقدر نکرده که تو الان بری و معلوم نیست چند سال دیگه تو زنده باشی. تو نمیتونی همش در ناامیدی باشی و همش بخوای توقع از دیگران داشته باشی و بعد تلخ بشی و بعد دیگران از خودت دور کنی. سعی کن راهشو پیدا کنی. امیدوارم که پیدا کنی. سوال کیو جواب بدم؟ سوال مهسا که جواب دادم. خب خدا نمیدونم دیگه چی جواب بدم. واکاوی چیست؟ واکاوی 4 جلسه است که در معرفت نفس شما رو به خودتون میرسونه تا بتونید از خودتون شروع کنید، نه اینکه شما رو به خودتون میرسونه که دیگه کارتون تمومه. واکاوی 4 جلسه است که در اون شما به خودتون میرسید که بتونید از خودتون شروع کنید. خب بچه 60 دقیقه شد دیگه، به خدا 60 دقیقه شد. الانم میخوام برم یه ذره استراحت کنم تا زمانی که برم ساعت 6 میت مثنوی درس. مریم زادو جواب ندادم. برام بنویسه چیز میکنم، برام بنویسه. من که به خدا اگه تا صبح هم اینجا بشینم سوال دارم
من دلم از دخترم خیلی گرفته، به من اهمیت نمیده و رابطش فقط با باباش خوبه. چیکار کنم؟ اونم خیلی بهش مهربونی میکنه. چی بگم؟ یارکشی بده. یارکشی بده. انشالله که خانواده ها به صلح و عشقی برسن که بفهمن زیبایی در وحدته، نه یارکشی. خب برید به زندگیتون برسید. میخوام برم خونمون. الان خونمونم ها، ولی میخوام برم خونمون تر. روزتون بخیر تا دیداری دیگر. بازم یهویی میام، یهویی بهتره. خداحافظ.